باستانشناسان کشفیات متعددی از اجداد ما به دست آوردند که البته تعدادشون غیر منطقی به نظر میاد. مطالب زیادی وجود داره که راجع به انسان‌ها و فرهنگ‌های زمان قدیم وجود داره که با دیدن اشیایی که پیدا می‌کنیم سوالات زیادی در ذهنمون ایجاد میشه. با این وجود همیشه برای سوال‌های ما پاسخ‌های دقیق و منطقی وجود نداره. پس بیایید تعدادی از این کشفیات رو با هم بررسی کنیم. در سپتامبر 2021 باستانشناسان چینی تحقیقاتشون رو در منطقه شیجینگ که مربوط به دوران عصر برنز بوده رو به اتمام رسوندن. اشیای گمشده‌ای که از داخل این گودال‌ها بیرون کشیده شد، تکه‌هایی از یک مجسمه بود که به عنوان درخت مقدس شناخته می‌شد. تصور میشه که این مجسمه توسط فرهنگی به نام شو ساخته شده که 2000 سال پیش در اینجا وجود داشته. چون این مجسمه تکه تکه شده بود، پیدا کردن قسمت‌های مختلفش که شامل تنه درخت و چرخ خورشیدی و پرندگان زینتی بوده، حدود 4 ماه طول می‌کشه. دشواری کار به این دلیل بود که هر کدوم از این تکه‌ها در لایه مختلف دفن شده بود. این مجسمه بسیار زیبا و رازآلوده، البته به این دلیل که فرهنگ شو زبان نوشتاری نداره. به همین دلیل ما اطلاعات دقیقی ازشون نداریم. فقط میدونیم که اونا خورشید رو میپرستیدن و هنگام غروب پرنده از جلوی اونها رد میشده که احتمالاً پرنده موجود بر روی مجسمه کشف شده مرتبط با همین اعتقاداتشون بوده. شکار جادوگران متعلق به دوره‌ای جذاب اما شرم‌آور برای تاریخ بریتانیاست. این کشف راجع به این مسئله توضیحات بیشتری به ما میده. در سپتامبر 2021 مجموعه‌ای کشف شد و برای اولین بار در معرض عموم قرار گرفت. این مجموعه شامل سکه‌هایی بود که توسط جادوگران برای نفرین کردن همسایه‌هاشون استفاده می‌شد. توی این مجموعه کتابی هم وجود داره که متعلق به یک جادوگر قرن 16 بوده. تا به امروز این کلکسیون در بایگانی دانشگاه آبردین مخفی نگه داشته شده. حداقل 3800 نفر از مردم متهم شدند که بین سالهای 1560 و 1730 جادوگر بودند که اکثرشون طی مراسم نمایشی اعدام شدند. این کتاب به همراه یک کلید و شیء جدید پدیدار شده که مربوط به قرن 19 بوده که نشون میده جادوگران مدتها بعد از محاکمه به کار خودشون ادامه میدادن. انواعی از گردنبندها هم کشف شد که مربوط به زنجیر کردن زندانیان در اون دوره بوده. اخیراً دادگاهی در ایالات متحده از پیدا شدن مجسمه سنگی که به صورت یک ستاره ساخته شده خبر داد. ما با بررسی هایی که انجام شده میخوایم بدونیم که چه کسی اونو ساخته و چه هدفی برای ساخت اون داشته. این شی تقریباً 6000 سال قدمت داره و تنها یکی از 15 مجسمه مرمری از یک زن آناتولیه که تا به حال کشف شده. تا مدت‌ها تصور میشد که این مجسمه دزدیده شده. مایکل اشتاینهارت این مجسمه رو ستاره نگار نامید چون ژست این مجسمه در حال نگاه کردن به آسمان بوده. تصور میشه که این مجسمه الهه فراوانی در دوران سنگی بوده. به هر حال این مجسمه ظاهری شبیه به انسان داره ولی دقیقاً شبیه انسان نیست. بعید نیست که این مجسمه ارتباطی با فرازمینی ها داشته باشه. به هر حال ما مشتاقیم که واقعیت رو بدونیم. در جزیره اورکنی اسکاتلند مقبره 5000 ساله وجود داره که به آرومی در حال سقوط به اعماق دریاست. هیچ راهی برای نجات این مقبره وجود نداره. به همین علت باستانشناسان تصمیم گرفتن تا زمان باقی مانده بررسی‌های روی این مقبره رو انجام بدن. اونا بلافاصله با توپ‌های سنگی صیقل داده شده مواجه شدن. علت ساخت همچین توپ‌هایی نامشخصه، اما کل مجموعه متشکل از 500 توپ بوده که تقریباً در یک دوره ساخته شدن و در اسکاتلند کشف شدن. نظریه‌های متفاوتی راجع به کاربرد و علت ساخت این توپ‌ها ارائه شده، اما پاسخ قطعی برای اون وجود نداره. مورخان حدس میزنن که این توپ احتمالاً وزنه‌ای برای ماهیگیری بوده و عده‌ای هم گفتن که برای پرتاب در شکار استفاده می‌شده. برخی هم احتمال میدن که این سنگ‌ها از بخش‌های دیگر به این مکان فرستاده شده. اگه بخوایم شهر قفقاز رو بازدید کنیم، صدها دلمن اسرارآمیز پیدا خواهیم کرد. اگه بخوایم
از شبه جزیره تامان در حین مسیر تعداد این دلمن‌ها رو بشماریم، احتمالاً به عددی بالای 1000 میرسیم. مردم محلی به این دلمن‌ها ایسپی میگن که به انگلیسی یعنی خانه کوتوله. این خانه ها برخلاف اندازه کوچیکشون کاربردهای جالبی داشتن. باستانشناسان معتقدن که این دلمن ها در عصر برنز ساخته شدن که شروع ساخت اون 6000 سال پیش و اتمام اون حدود 4000 سال پیش طول کشیده. هر کدوم از این خونه ها فقط دارای یه اتاق هستن و روی هر کدوم یه تخت سنگ قرار گرفته. هر سازه دارای یه سوراخی که به شکل دایره یا مربع یا مستطیل قرار گرفته. اکثر این خونه ها خالی هستند و کسی نمیدونه که چه کسی اونها رو ساخته. همین موضوع باعث شده تا درک این سازه ها برای ما دشوار بشه. محل استونهنج در انگلیس بارها مورد مطالعه قرار گرفته. در فوریه 2021 اکتشاف جدیدی در این محل انجام میشه. قرار بود تا نزدیک به استونهنج تونلی احداث بشه. به همین دلیل باستانشناسان در حال بررسی تا قبل ساخته شدن تونل کشفیات جدید رو پیدا کنن. حین این کار اونها با محل دفن 4500 ساله‌ای مواجه شدن که تصور میشد این قبرها توسط مردمانی با این نام اشغال شده، چون اونها مردگان خودشونو با کوزه‌های سفالی دفن می‌کردن. کاملترین قبر مربوط به زنی بود که در 20 سالگی از دنیا رفت و اونو به همراه این لیوان سفالی و همچنین یه سوزن مسی دفن کردن. این محل شامل چاه‌های متعددیه که در جنوب این قبرستان قرار گرفته. این چاه‌ها حدود 1000 سال بعد از آخرین تدفین ساخته شده. این چاله‌ها پر از سنگ هستن ولی باستانشناسان علت این مسئله رو هنوز نفهمیدن. این چاه‌ها احتمالاً برای مراسمات تشریفاتی ساخته شده بودن. این ماسک ممکنه قدیمی باشه ولی شاید هم نباشه. هر چی که بوده زمان زیادی رو برای ساخت برده. هرچند معلوم نیست که این کار در دهه‌های پیش انجام گرفته یا صدها سال پیش. این ماسک در می سال 2021 در نزدیکی رودخانه آیووا در شهرستان مارشال ایالات متحده کشف میشه و در حال حاضر نزد متخصص عتیقه شناس به نام فرانک وایت قرار داره. اون تا حالا علیرغم مطالعات زیادی که روی این ماسک انجام داده هنوز نتونسته اطلاعاتی راجع به اون پیدا کنه. آزمایش‌های اشعه ایکس روی این ماسک نشون میده که از 99.8% مس خالص ساخته شده که دلیل سنگین بودنش رو مشخص میکنه. مردم آمریکای شمالی در گذشته به مس دسترسی داشتن اما ساخت همچین ماسک‌هایی بسیار دشوار بوده و هیچ دلیل روشنی برای انجام این کار وجود نداشته. ویژگی‌های ظاهری این ماسک اروپایی به نظر میرسه. با این حال تنها چیزی که همه با اون موافقن زیبایی ماسکه. لطفاً با سابسکرایب کردن کانال و لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید.